خب دوستای عزیز، سلام و درود، خسته نباشین. امروز ما با شما استرینگ کار میکنیم. استرینگ چی است؟ یا همون رشته ها که ما حالا در اینجا متاسفانه اشتباه نوشته کردیم. ببینید در زبان جرمن استرینگز یعنی سایشن کتن. سایشن کتن چی مانا میده؟ او فقط مانای زیر میده که شما میتونین در یک زبان برنامه نویسی امرای الف با کار کنین، یا بوشتابن که میگن به زبان جرمن، امرای الف با کار کنین یا و او را در برنامه یوز بکنین. مثالش ما برای شما مثلا داده میتونم که شما مثلا میگین print hello world. نه، hello world میگین و وقتی که ران میکنین hello worldش بر شما اینجا شما در اینجا وقتی که شما استرینگ یوز میکنین، پیش از که تکست تان نوشته کنین در مابین کلمه، در مابین از این دوتا پرانتز ها، پرانتز باز، از این ما برش میگیم ausführung سایشنین. ما نمیفهم که به زبان فارسی واقعا دقیق برشان چی گفته میشه. امیدوار هستم که پیدا بکنم. از این دوتا پوینت ها را دو بالا میمونیم که او را اگر شما در کیبوردتان سعی کنین، وقتی که شما دکمه شیفت و دو را فشار میتین، ببینین اینجا از اینا جور میشه. خب به هر صورت ای بود یک مثالش. مثال دوم که ما برای شما داده میتونم که شما میتونین استرینگ یوز کنین. مثلا شما یک وریبل یا وریبل یا یک متغیر نیم تشکیل میتین. مثلا میگین نیم، ایرا استرینگ میسازین. نیم ما مثلا بلخی نه. خب ما وریبل نیم یا وریبل نیم تشکیل دادم و حالا ما میخوایم در یک پرینت بگویم، در یک دستور پرینت بگویم که شما ایره برای ما پرینت کن لطفا. ما چه رقم؟ مثلا میگیم I am یا I am نه، ببخشین. خب I am، اینجا یک علامت میزنیم و دوباره اینجا ایره بسته میکنیم و میگیم که خب پلاس نه، پلاس، باز دوباره ایره باز میکنیم و اینجا ببخشیم پلاس نمیزنیم و اینجا امو استرینگ نیم ما یا وریبل نیم ما را میزنیم. خب ایره که زدین دوستای عزیز، شما اگر ایره امیال ران کنین و اینجا تایپ میشه که I am بلخی، یا مثلا ما میدونین اینجا نوشته کنیم my name is، اما باز وریبل نیم استفاده کنیم my name is بلخی و اینجا بلخی پرینت میشه. نه، هی یک نوع استرینگ است. و یا یک استرینگ دیگه که مثلا ما برای شما دادم مثال دادم میتونم. دوستایی را فراموش نکنین، شما وقتی که این پلاس استفاده میکنین، یعنی جمع، این در اعداد، در داتن تیپ که مثلا میگن داتن تیپ یعنی داده ها، در داده های مختلف فانکشن مختلف داره. یعنی در داده های اینتیجر و فلوت اونجا دیگر رقم عمل کرد داره و اینجا در داده های استرینگ هم یک نوع داده است که شما یا داتن تیپ میگن، داتا تیپ اینجا به این قسم یوز میشه، یعنی فقط نام در این تکست ما که I am در اینجا اضافه کرده. مثلا آلی اگر ما بگویم که print I am نه، print I am و اینجا ازی بزنم. خب و بعد از او بگویم که به اضافه 4 و اگر من ایران ران کنم میبینین اینجا یک ایرور میآید و او هم ایرور میگه که اینجا پرینت در این خط دستور اجرا نشد و اینجا یک اشتباه وجود داره. چرا؟ به خاطر که عدد 4 یک استرینگ نیست. یک استرینگ نیست. اگر یک اینتیجر است و یک داده اینتیجر در این تکست ما نمیشه و اگر ما بخوایم که این را به یک استرینگ تبدیل کنیم، ما فقط اینجا یک از علامت ها در اینجا و یکی در اینجا گفتم که وقتی بخوایم یک چیز را به علامت به استرینگ تبدیل کنیم باید این دوتا را یوز کنیم و وقتی که ران میکنی
باز اینجا می آید I am for. یعنی خب حالا این یک نمونهش بود. مثلا ما میتونم اینجا یک وریبل یا ام، ام، چیز متغیر age دوباره چیز کنم و ایره مثلا بگویم اوکی 23 سال نه 23 سال و ما بگویم که اوکی print oh sorry print I I am اوکی اینجا ما مثلا میتونم بگویم که اوکی بگو که من 23 سالم هستم پرینت لاین کو ولی ما اینجا یک مشکل داره. من امیال اگه بیایم مستقیم ایج بزنم این نخواد کار کرد. به خاطر چی؟ به خاطر که ایج یک عدد است ما بینش نه یک عدد است مثل اینجا ور تکست نیست. یا اینجا ببینید ما اینجا در اینجا استرینگ یوز کردیم میبینین در اینجا استرینگ یوز کردیم ولی اینجا اینتیجر است یعنی یک عدد است. و اگر ما بیایم حالا این را ران کنم شما ببینید که بازم ایرور می آید. به خاطر چی؟ به خاطر که h یا وریبل h متغیر h یک عدد است و این نمیشه. اگر ما بیایم مثلا اینجا بگویم که اوکی 23 این میشه I am 23 یعنی این رقم میتونیم بگیم. و یا اگر خب یک راه دیگه هم داره که من اصلا این را پاک میکنم نیاز نداریم که اینجا بزنیم. مثلا من میتونم دمی پرینتیم بگویم که درست است که یک اینتیجر است ولی تو لطفا این کار بکن string این را به string تبدیل کن و او هم از این طریق امکان داره که شما اینجا دو تا پرانتز ده دور ایج بمانید و وقتی که شما این کار کردین ای به استرینگ تبدیل میشه و باز دوباره شما میتونید تکست خود چیز کنین. ای بود استرینگ. امیدوار هستم که شما استرینگ فهمیده باشین. لطفا اگر نفهمیدین بازم در کامنت ها برای من نوشته کنین که من اگر نیاز باشه در ویدیوی من 100% ما یگان چیزای دیگر هم اضافه کنم. و امیدوار هستم که اگر شما کامنت های منفی هم دارین لطفا نوشته کنین چرا که learning by doing است و وقتی که من میخوایم یک چیز را برای شما یاد بدم خودم من میخوایم از شما یاد بگیرم امکان داره که من بسیار پوینت ها را اینجا فراموش کرده باشم و به شما نگفته باشم ولی خوشحال میشم که شما بگین. تشکر از شما دیگه. امیدوار هستم در برنامه بعدی هم همراه ما باشین. باز میبینیم. تشکر.